مکتوب‌های استاد عینی جزئی از تاریخ پرحادثه ملت ماست. مکتوب‌های عینی افشاگری راه پرشیب و فراز و ناهموار مردم تاجیک در جاده تاریخ سازی است. مکتوب‌های استاد عینی بیانگر تلاش‌های بی‌دریغ او در جاده دولت سازی نوین تاجیکان است. سامیان عزتمند، حالا شما از بخش خوانش ادبی مکتوب‌های استاد عینی را با نویسندگان و اندیشمندان همزمانش با چهره‌های علم و ادب تاجیکی در تهیه، تحریر، برگردانی و نشر آن کارمندان اینستیتوت زبان و ادبیات به نام رودکی اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان، ادبیات شناس انزورت ملکزاد و گلبهار عثمانова سهم گذارند. در قرائت هنرپیشه خلقی تاجیکستان نورالله عبداللهیف شنوید. با محمد جان رحیمی 25 ماه هفت سال 1936 سمرقند. رفیق رحیمی، من شنیدم که حاضر در سیوز به جای رفیق ترسونزاده شما کار میکرده اید. بنابراین به شما مراجعت کردنی شدم. من بنابر گرمی هوا و تمام نشدن عمارت حولی تا حال سیاحت خود را به عمل آورده نتوانستم. اکنون یک قدر فرصت یافتم. 28 یا 30 ایول میخواهم به پنجکند روم. شما مرحمت کرده به واسطه کلبازه برایان پنجکند خبر داده مانید. خبر را با تلگراف فرستانید که تا به پنجکند رفتنی من خبر هم به آنجا رسیده تواند. بعد از آمدن از پنجکند به لنین‌آباد و شمال تاجیکستان می روم. در آن وقت هم به سیوز معلوم می کنم. سیوز به واسطه کلدباز خبر خواهد داد. به سلام رفیقانه عینی. هر کس پرسد سلام رسانید. خبرهای ناز، همین گونه مژده‌های فرهنگی در نامه‌های استاد عینی سرشار است و استاد عینی در نامه هم درباره وضع معیشی و حالت عیش و عشرت خانوادگی صحبت نمی‌کنند. هر یک نامه استاد صدرالدین عینی یک کشفیات تازه علمی است. درباره اهل علم، درباره استعدادها صحبت میکنند، درباره کشفیات‌ها صحبت، درباره تاریخ خلق تاجیک صحبت میکنند. صدها بار ما باید این نامه‌ها را خوانده و بزرگی استاد صدرالدین عینی ایمان بیاوریم، باور حاصل کنیم و خودمان تحقیقات‌های درباره عینی نویسیم. هر یک نامه‌ای که استاد صدرالدین عینی نوشته‌اند، هر یک بیان کننده یگان پهلوی مهمی حیات استاد عینی بوده است. نامه‌های سرنوشت ساز و تاریخ ساز ملت. نامه‌های اصالت‌آفر و آرمانگرای ملی. نامه‌های خودشناسی و خودآگاهی ملی. نامه‌های افتخار برانگیز به هویت سازی استاد بزرگ صدرالدین عینی. رفیقان قدردان، در دنیا هیچ دولتی و خلقی نیست که مانند دولت و خلق تاجیک اهل علم و ادبیات را به این درجه حرمت، غمخواری و قدرشناسی کند. از شراف یوسفی 9 ماه هفت سال 36 به نویسنده بزرگ تاجیک رفیق صدرالدین عینی، از طرف خوانندگان اثر شما و آموزنده ادبیات شما عسکر سرخ کمیسریت حربی ولایت پامیر یوسف شراف و برادر سلام کمونیستی می رسانیم. رفیق صدرالدین عینی، اثرهای شما داخونده و آدینه را خوانده و در بالای هر یک کلمه صنعتکارانه شما با غرور محبت کار کرده به اتمام رسانیدیم. لکن اثرهای آخرین شما را به دست آورده نمی توانیم، چون که در خاروق یگان دانه هم اثر شما، غلامان و دیگرهایش یافت نمی شوند.
غیر از این چاپ نوی داخونده را یافتن نیز مشکل است. برای خواندن اثرهای شما شوق و هوسمان زیاد شده ایستاده است و محبت برای خواندن اثرهایتان روز تا روز درجه می کند. بنابراین از شما خواهش می کنیم که یک نسخگی از اثرهای آخرینتان به ما فرستانید. خوانندگان اثر شما و عسکری سرخ سلام خودش را به شما نویسنده بزرگ می فرستاند. یوسف شراف، نویسنده، امضا شراف یوسفی، آدرس AGBA پامیر، گ خراق، اوبلاست و اینکمت، یوسوپوف. سامعان عزتمند، یادرس می شویم که شما از بخش خوانش ادبی مکتوب‌های استاد عینی را با شخصیت‌های بزرگ زمانش که دارای اهمیت مخصوصی علمی و ادبی اند در قرائت هنرپیشه خلقی تاجیکستان نورالله عبداللهیف از رادیوی فرهنگ شنیدید. در تهیه و پیشنهاد گفتار سهم گذاشتند صلاح‌الدین نورزاد و لطفیه قربانова. انجام خوانش ادبی شاد و مسرور باشد. عمری عینی از برای خلق صرفی خامشو، خلقی ما را دفتری عینی شهادت نامشو. عمری عینی از برای خلق صرفی خامشو، خلقی ما را دفتری عینی شهادت